درود مجدد دوستان، با قسمت 13 از آموزش هامون در خدمتتون هستیم در مبحث اوردر بلاک. اوردر بلاک ها به صورت کلی به دو دسته برای ما تقسیم بندی می شوند. یک، اوردر بلاک های در جهت استراکچر و یا همون جهت اصلی روند قیمت، و دو، اوردر بلاک های در خلاف استراکچر که این نوع از اوردر بلاک ها برای ما از اهمیت کمتری برخوردار هستند و صرفاً ما از این بلاک ها برای در نظر گرفتن تیپی هامون از اون استفاده خواهیم کرد. اوردر بلاک های در جهت استراکچر عبارتند از یک، اوردر بلاک های منشأ، دو، اوردر بلاک های ادامه دهنده یا منجر به شکست که همون BOS نامگذاریشون میکردیم، سه، اوردر بلاک های تغییر دهنده و در آخر چهارم، اوردر بلاک های نگه دارنده. میریم سراغ اوردر بلاک های منشأ. همونطور که در جلسات مارکت استراکچر با شکست سطوح آشنا شدیم، متوجه شدیم که قیمت بعد از اینکه یک سقفی رو برای ما BOS میکنه، یک منشأ حرکتی رو برای ما تشکیل خواهد داد. همونطور که در این مثال که شماتیک یک استراکچر صعودی برای ما در نظر گرفته شده، مشاهده می‌کنیم که قیمت با شکسته شدن سقف‌ها برای ما یک منشأ حرکتی رو تشکیل میده و مجدد با شکسته شدن سقف آخر خودش که BOS کرده اون رو، منشأ بعدی خودش رو برای ما تشکیل میده. زمانی که منشأ بعدی ما برای شکست سقف دوممون در این مثال BOS میشه، دیگه منشأ قبلی که زیر این کف بوده برای ما حائز اهمیت نیستش و این منشأ و این کف به عنوان آخرین سرپناه بایرها برای ما در استراکچر صعودی در نظر گرفته میشه. ما آخرین کندلی که به صورت کندل غیر همرنگ در جهت روند صعودی که میشه یک کندل نزولی برای ما محسوب بشه، از بالاترین نقطه به پایین ترین کفی که قیمت برای ما تشکیل داده شده، از ابتدای شادوها تا انتهای شادوی اون رو به عنوان اوردر بلاک منشأ در نظر خواهیم گرفت. برای اینکه بهتر متوجه این موضوع بشیم، با رسم شماتیک کندل ها اوردر بلاک منشأ خودمون رو ترسیم خواهیم کرد. بعد از اینکه قیمت یک BOS رو به بالا انجام داد، یک اصلاح رو به پایین داشتیم، مجدد باعث شکست این سقف برای ما شد و بعد از شکست شدن این سقف هستش که زمانی که کندل بالای اون BOS میکنه و شرایط لازم رو برای BOS یک سطر رو در نظر میگیریم، قیمت در برگشت میتونه با برخورد به اوردر بلاک منشأ ما به ادامه مسیر حرکت صعودی خودش بپردازه. برای اینکه ما یک اوردر بلاک منشأ رو رسم کنیم، گفتیم آخرین کندل خلاف رنگ جهت مومنتوممون رو که یک کندل نزولی میشه در نظر میگیریم. از بالاترین جایی که قیمت روی شادو هستش باکس خودمون رو رسم کنیم به پایین ترین جایی که شادوی کندل برای ما هستش و این برای ما اوردر بلاک منشأ در نظر گرفته میشه و در صورتی که قیمت بتونه خودش رو به اوردر بلاک منشأ برسونه، اوردر بلاک های منشأ تنها بلاک هایی هستن که ما میتونیم به صورت لیمیت گذاری روی اونها اوردر خودمون رو ست کنیم و استاپ خودمون رو پشت محدوده اون قرار بدیم. صرفا این موضوعی که خدمتتون اعلام شد برای ستاپ ورود منشأها به طور خیلی مفصل و مبسوط روی اون در جلسه ورود به اونها خواهیم پرداخت. صرفا یک دیدگاه نسبت به بلاک های منشأ رو خدمتتون ارائه دادیم. این میتونه یک نمونه از رسم باکس بر روی اوردر بلاک های منشأ باشه. حالا زمانی که قیمت اگر این کندل به این صورت برای ما پایین ترین شادو رو داشته باشه و پایین ترین کف رو ساخته باشه، ما گفتیم آخرین کندلی که تونسته برای ما پایین ترین کندل رو ثبت کنه رو اون رو به عنوان اوردر بلاک در نظر میگیریم و
اینجا اوردر بلاک ما به این صورت رسم خواهد شد که در این مواقع اوردر بلاک هایی که برای ما خیلی بزرگ هستند و به صرفه نیستش که ما روی اونها ورود داشته باشیم تا بتونیم ریوارد مد نظرمون رو به دست بیاریم، میتونیم صبر کنیم تا قیمت به نصف این اوردر بلاک در باکسمون برسه و اونجا بتونیم لیمیت خودمون رو برای بهینه کردن ورودمون در نظر داشته باشیم. برای مثال اگر این شماتیک از کندل رو داشته باشیم، الان به چه صورت ما میتونیم بلاک منشأ خودمون رو در نظر بگیریم؟ ما گفتیم که آخرین کندل خلاف رنگ در جهت روند رو در نظر میگیریم. بالاترین کندلی که برای ما نزولی هستش رو به عنوان ابتدای محدودمون در نظر میگیریم و این بار دیگه ما کف این کندل نزولی رو در نظر نمیگیریم و پایین ترین جایی که قیمت بعد از این کندل تونسته تثبیت بده رو به عنوان کف اوردر بلاک منشأ در نظر میگیریم و استاپ خودمون رو زیر این محدوده قرار میدیم، ولی ورود خودمون رو در ابتدای این اوردر بلاک منشأ میتونیم قرار بدیم. یک سری از قوانین رو برای اینکه این اوردر بلاک های منشأ نقض بشن ما در مباحث نقدینگی، در جلسات نقدینگی به اون پرداختیم. گفتیم زمانی که قیمت بتونه با منشأ قبلی خودش و یا با یک سطحی که از گذشته چارت همسط بشه و بتونه یک نقدینگی برابر رو برای ما بسازه، ما اجازه ورود روی اوردر بلاک های منشأ رو به صورت لیمیت نداریم و باید منتظر بمونیم و ریاکشن قیمت رو در این نواحی همراه داشته باشیم. همونطور که در جلسه نقدینگی خدمتتون عرض شد، گفتیم که منشأها این خاصیت رو دارن که بتونن هانت بشن و در ادامه میتونیم مشاهده بکنیم که قیمت بعد از اینکه به این اوردر بلاک منشأ ما میرسه بتونه توسط کندل های لیکویدی سوپ برداشت نقدینگی بشه زیر اون و در برگشت قیمت و ادامه مسیر حرکت خودش ما بتونیم ورود خودمون رو روی اون انجام بدیم. در صورتی که ما به صورت لیمیت روی این اوردر بلاک های منشأ ورودی رو داشته باشیم و قیمت بخواد اوردر و استاپ ما رو بیاد به صورت کندل هانت و لیکویدی سوپت برداشت نقدینگی بکنه، بعد از اینکه استاپ ما خورده شد ما موظف هستیم با بسته شدن کندل لیکویدی سوپت ورود معاملمون رو به استاپ پشت خود این کندل لیکویدی سوپتی که برای ما تشکیل داده میشه قرار بدیم و به ادامه مسیر صعودی قیمت بپردازیم. دوستان همونطور که گفتیم در جلسات و ستاپ های ورود کاملا به این موضوع خواهیم پرداخت. و اما در این مثال برای رسم اوردر بلاک منشأ یک شماتیک استراکچر نزولی به این صورت هستش که قیمت بعد از اینکه آخرین کف خودش رو BOS کرد و در بالاترین نقطه‌ای که قیمت از خودش یک سقف قیمتی رو به جای گذاشته، آخرین کندل خلاف رنگ در جهت مومنتوم نزولی ما برای ما اوردر بلاک منشأ در نظر گرفته میشه و ما میتونیم اون رو به این صورت رسمش بکنیم که اگر من به این صورت قرار بدم که مشخص باشه، آخرین بلاک خلاف رنگ رو باکس خودمون رو از ابتدای محدوده‌ای که قیمت از خودش ساخته به بالاترین جایی که شادو قیمت قرار داره اون رو رسم خواهیم کرد به این صورت و زمانی اوردر بلاک منشأ برای ما تشکیل میشه که BOS برای ما شکل گرفته باشه و زمانی که BOSی برای ما تشکیل نشده باشه و صرفاً این کلوز به صورت بدنه نباشه و به صورت شادو باشه برای ما اوردر بلاک منشئی تشکیل نشده و ما انتظاری از اینکه قیمت بخواد به این اوردر بلاک واکنشی به عنوان اوردر بلاک منشأ داشته باشه رو نخواهیم داشت. برای مثال همونطور که در شماتیک رسم باکس صعودیمون روی اوردر بلاک های منشأ مشخص کردیم، اگر قیمت شادوی کندل قبلی اون بالاتر بود ما موظف هستیم که آخرین کندلی که بالاترین سطح رو برای ما ایجاد کرده رسم کنیم و
اون رو به این صورت و اون کندل رو بتونیم براش در نظر داشته باشیم. و همچنین اگر به این صورت باشه که ما کندل نزولیمون به صورت شادو بالای کندل های صعودیمون رفته باشه و به سمت پایین کلوز کرده باشه، ما موظف هستیم که آخرین کندل خلاف رنگمون رو در نظر بگیریم به آخرین جایی که قیمت بالاترین محدوده رو برای ما در سقف تشکیل داده و این چنین ما میتونیم شماتیک و باکس مورد نظرمون رو روی بلاک منشأ در نظر داشته باشیم. در گاهی از موارد می‌بینیم که در منشأهای حرکتی کندل ها به صورت تو در تو در دل همدیگه قرار دارند و برای ما کندل مشخصی برای اینکه بتونیم بلاکش رو مشخص کنیم نمیتونیم در نظر بگیریم و در این مواقع ما تمام کندل هایی که به صورت تو در دل همدیگه جای دارن رو پایین ترین جایی که شادوهای اون نفوذ داشته و بالاترین جایی که شادوها در سقف برای ما نفوذ داشته رو به عنوان اوردر بلاک منشأ در نظر خواهیم گرفت و به این صورت ترسیم خواهیم کرد. در بعضی از مواقع مشاهده می‌کنیم که کندل اوردر بلاک ما یک کندل با بدنه خیلی کوچک یا همون دوجی هایی که ما اونها رو نمیتونیم به عنوان کندل های با مومنتوم داری در نظر بگیریم به این صورت برای ما تشکیل میشه. برای رسم اوردر بلاک های این گونه از کندل ها ما موظف هستیم که اوردر بلاک که در نظر داریم رو بالاترین ناحیه‌ای که در یک استراکچر نزولی به عنوان منشأ در نظر میگیریم شادو اون رو در نظر بگیریم و خود اون کندل رو به اندازه 2 برابر خودش بزرگتر رسم بکنیم تا اینکه در برگشت قیمت در نواحی اوردر بلاک منشأ از اونجا نمونیم و بتونیم معامله خودمون رو روی اون در نظر داشته باشیم. فقط صرفاً برای مواردی که کندل هایی به این صورت داریم ما اوردر بلاک های خودمون رو 2 برابر اون کندل خواهیم رسم کرد. همینطور برای استراکچر صعودی کندل هایی که به صورت اوردر بلاک منشأ نزولی در نظر گرفته میشه اونها رو هم به همین صورت میتونیم در نظر گرفته باشیم. در صورتی که ما یک استراکچر صعودی داشته باشیم و به طور منظم سقف‌های ما شکسته بشن و BOS بشن و قیمت تمایل خودش رو به صعودی بودن ادامه بدهد، ما میتوانیم از اوردر بلاک هایی که برای ما منشأ حرکت قیمت هستند به عنوان آخرین سرپناه و سنگر بایرها از اونها استفاده کنیم و لیمیت های خودمون رو روی اون داشته باشیم. مثل این شماتیکی که در این تصویر مشاهده میکنیم، قیمت با BOS کردن سقف ها تمایل داره که به ادامه مسیر صعود خودش بپردازه و از این باب برای ما منشأهای حرکتی قیمت حائز اهمیت میشن که قیمت در جهت روند برای ما قرار هستش که ورودهامون رو برای بالا بردن وین ریتمون تشکیل بده و برای ما بلاک های منشأ به این صورت رسم میشن و ما منتظر واکنش قیمت نسبت به اوردر بلاک های منشأ باقی خواهیم موندش. ببینید در این مثال، در این اصلاحی که رو به پایین انجام شد، قیمت خودش رو نتونست به اوردر بلاک منشأ برسونه و به سمت بالا حرکت کرد. در جلسه بعدی با اوردر بلاک های ادامه دهنده و نگه دارنده همراه شما خواهیم بود و متوجه میشید که به چه صورت میتونیم روی نواحی دیگه‌ای که روی چارت روی یک روند صعودی برای ما تشکیل میشه ورودهامون رو انجام بدیم. تنها موردی که خیلی روش تاکید میکنیم این هستش که قیمت بعد از اینکه تونست سقف خودش رو در یک استراکچر صعودی یا کف خودش رو در یک استراکچر نزولی بتونه به صورت بسته شدن و کلوز کندلی که شرایط خودش رو دارند بتونه کلوز بده و برای ما اون موقع هستش که یک منشأ تشکیل خواهد شد و ما میتونیم روی اون معاملات خودمون رو انجام بدیم و در ادامه این منشأ حرکتی ما در این کف در نظر خواهد گرفته شد. برای مثال روی
نمودار قیمتی اومدیم و روی چارت میخوایم اوردر بلاک های منشأ رو ترسیم کنیم. همونطور که مشاهده میکنیم یک حرکت رو به بالا داریم، یک حرکت رو به پایین، مجدد یک حرکت رو به بالا داریم که اینجا نتونسته با بدن بالای اون کلوز کنه و صرفا ما یک سطر رو داریم و اینجا برای ما یک منشأ در نظر گرفته نمیشه چون نتونسته سقف خودش رو BOS کنه. مجدد یک حرکت رو به بالا، یک حرکت رو به پایین، یک حرکت رو به بالا، یک حرکت رو به پایین داریم و همینطور که میبینیم قیمت به سمت بالا حرکت کرده و در اینجا مجدد برای ما یک حرکت رو به پایین رو تشکیل داده و مجدد حرکت رو به بالا رو داریم و این کندل ها رو نمیتونیم به صورت نزولی در نظر بگیریم و همینطور که میبینیم قیمت رو به بالا حرکت خودش رو ادامه داده و تونسته این سقف رو برای ما BOS کنه. من این شماتیک کندلی رو کنار میذارم تا بتونیم نواحی منشأ خودمون رو ترسیم کنیم. همونطور که گفتیم قیمت اینجا نتونست برای ما BOS انجام بده، سطح ما آپدیت میشه به بالای این سقف و ما از این سقف هستش که یک BOS در نظر میتونیم داشته باشیم. پایین ترین کفی که قیمت برای ما تشکیل داده این کندل هستش برای ما که منجر به شکست این سطح شده. به خاطر اینکه منشأها رو راحت شناسایی کنید، آخرین سقفی رو که ما در نظر داشتیم و وقتی قیمت تونست اون رو شکست بده، ما منشأ حرکت رو پایین ترین جایی که کندل ها زیر این خط BOS ما قرار دارند برای اینکه اشتباه نکنیم به عنوان منشأ حرکتی قیمت در نظر میگیریم. در نظر داشته باشید که توی این مثال این سقف برای ما نتونست شکسته بشه و صرفا این سطح به سقف بالایی خودش آپدیت شد و این کف هم برای ما حائز اهمیت هستش. ولی از اونجایی که این کف پایینتر و زیر این نفوذ کرده، این پایین ترین کندلی هستش که ما میتونیم برای رسم باکسمون روی اون در نظر داشته باشیم. گفتیم در نواحی که کندل هایی که خیلی کوچیک برای ما هستن و نمیتونیم اونها رو به عنوان یک باکس در نظر بگیریم، اونها رو به صورت 2 برابر رسم خواهیم کرد و 2 برابر اون رو در نظر خواهیم گرفت. بچه ها اگر ببینید بخوایم روی این کندل کوچیک منتظر برگشت قیمت باشیم به بلاک منشأمون، قیمت نمیتونه خودش رو بهش برسونه یا نزدیک کنه و ما از ادامه معاملمون روی این منشأ حرکتی جا میمونیم. پس کندل های کوچیک رو به صورت 2 برابر ترسیم خواهیم کرد تا بتونیم ازشون استفاده داشته باشیم و میتونیم به این صورت ورود خودمون رو روی اونها ست کنیم. ابتدای محدوده رو به عنوان ورودمون قرار میدیم به استاپ پشت منشأ حرکتیمون و تیپی معاملمون آخرین جایی که قیمت از خودش به جای گذاشته رو میتونیم در نظر داشته باشیم. همونطور که در ابتدای جلسه خدمتتون عرض کردیم، گفتیم اوردر بلاک های خلاف روند برای ما میتونن کاربردی باشن. از این باب که در تیپی گذاری میتونیم از اونها استفاده کنیم. وقتی قیمت یک حرکتی رو به بالا انجام داده و در صورتی که ما از گذشته چارت منطقه عرضه‌ای نداشته باشیم و این آخرین سقفی باشه که با عنوان یک عرضه برای ما کار کرده، ما نمیتونیم سقف اون رو در نظر بگیریم هرچند که روند ما صعودی هستش. برای اینکه ریسک معاملات خودمون رو بالا نبریم و بتونیم سود مد نظر رو از بازار به دست بیاریم، ما آخرین کندلی که در جهت روند به صورت نزولی پایین اومده، کندل خلاف رنگ اون رو به عنوان تیپی براش در نظر میگیریم تا بتونیم تیپی مورد نظرمون رو به دست بیاریم. صرفا خیلی از اوقات هستش که قیمت با برخورد به این بلاکی که باعث عرضه شده میتونه حتی استراکچر ما رو نزولی کنه. پس ما انتظار داریم که قیمت حداقل جایی که میتونه برای ما ببینه این کندل و بلاک برگشتی در مسیر صعودی باشه.